تجدید عهد دوره سلطان حسین گشت. یک مرد نو چو نادر سردارم آرزوست. 110 سال پیش وقتی ایران در اشغال بیگانگان بود، عارف قزوینی این چنین سیاسی ترین غزل عاشقانش رو سرود که بیمار درد عشق و پرستارم آرزوست. بهبود زند و نرگس بیدارم آرزوست. ایران خرابتر ز دو چشم تو ای صنم، اصلاح کار از تو در این کارم آرزوست. ای دیده خون به بار که یک ملتی به خواب رفته است و من 2 دیده بیدارم آرزوست. به قول نیما غم این خفته چند خواب در چشم ترم می شکند. بیدار هر که گشت در ایران رود به دار، بیدار و زندگانی بیدارم آرزوست. حق واقف است وقف به چنگال ناکسان افتاده، دست واقف اسرارم آرزوست. و تجدید عهد دوره سلطان حسین گشت. یک مرد نو چو نادر سردارم آرزوست. ابوالقاسم عارف قزوینی، شاعر و موسیقیدان بزرگ ملی میهنی ایران و انقلاب